अच्छा एक अच्छे मिर्च लावास्ता گوسفند بزرگ نمیدونم چی نگاش کن لامصب به چه بچه اینجا ما داریم کرم کارامل سواسوسا چی چی بود آجی؟ عباس بوسا دوستان عزیز اومدیم بهتون منزی بیادا ریدا نام خب اینم از داخلش عربی و نشتا و بخبه یه خلوف بایی و برا ماشالله اینم از چیش خود بخبه اینم از جاش خیلی هم عالی داخلشه خیلی هم لژ خانوادگی جدا گونه غذای عربی مندی کلا مدفون غذای ها بله مدفون هم غذای دوستان خیلی هم عالی یه چیز مدرن غوزی عربی کلا به به پاکستانی تندمند هم دارن نه خیلی عالیه ماشاءالله تون نیستن نمیکنم این قسمت هم این قسمت به و وی آی پی خانواده نگاش کن این قسمت وی آی پی شه اومدیم ببین تست کنیم غذاش چجوریه خلفبایی هم هست با چیزهای میریم پیششون خب دوستان عزیز اینم از غذای مندیشون فکر نمی‌کردم تو پاکستان غذای مندی هم داشته باشم مثل دوبه نگاه کن ماشاءالله حاجی اینا هم اومدن قبلش این گوشت چی هم داره یا گوسفند بزرگ نمیدونم چی نگاش کن لامصب به چه بچه ظالم بریانی هم آماده تست کنه چاره بار چطوره خب یه لغمه بگیرم ببینم چجوریه خب سس هم داره مخصوص ماست هم بریزم آجی جمپ میشه خب بسم الله سالان شد سالان ایرانی شد و نگاه همه چیز داره زیتون سیاه سفید زیتون سبز خب دوستان شما رو به یاد خدا میندازیم فعلا خب دوستان نگاه کنین ما مثلا گوشت کم آوردیم مرغ داریم ولی گوشتش خیلی خوشمزه و نرم و چی بود پخته بود یکی دیگه گفتیم به ران دست پایش یا آورد نگاه کن گوشتشو ظالم نگاه کن له ادا چیشم نگاه ماشاءالله این اینجوری بنداز حالا یه لقمه خوبی دیگه بگیریم ادا چیشم ظالم یا سلام به قول آقا خلو یا سلام اینو بزن اینجا خوردن داره این جواب میده؟ جواب که نمیده ولی یک کارش میکنین جواب بده وایتا این فلفل مخصوصشه که مندی ها زیاد از همینا میدن اینم ماست یا سلام कच्चे बता सारा ही भेजो ملح به قول خلو कच्चे मिर्च भेजा वर्जी उस्ताद बच्चा एक कच्चे मिर्च लावास्ता अलहब वाला तरंद मिगी ना बराबर शुदे तो इशी न जा तो अच्छी न जा अच्छा چطوری؟ خلوف بایی اینجا اومده قشنگ با صاحبش حرف زده براتون 10% تخفیف گرفته اوکی؟ پارتی مارتیان ده قاید کراچی حتما این رستوران را سر بجنه کلیپ هم بچار مش ما سیر کنه شوق و وی آی پی فارسی بزن فارسی تموم شد بلوچان واسطه بس خیر حالا کلام طرح بگیری آزان نجتا نه او نجتا لامپ نچالو نکوتگا این همه زحمت کشیدی نزده بود واجکا نزده بودی؟ خب دوستان عزیز بعد از غذا همونطور که میدونین بعد فلفلی شیرکنی هست نگاه کن چه قاطی پاتیه چون که این سکانس رو گرفته بودیم یه واجکار اون دکمه دوربین رو نزده بود حالا تازه دوباره این همه خوردم دوباره باید بخورم براتون توضیح بدم اینجا ما داریم کرم کارامل سواسوسا چی بود آجی؟ عباس بوسا با کناف دست بوسا خب دوستان این کنافه حالا من کناف اولین بار دارم میشنم کنافه خودمون با بستنیه حالا بهتون هر جور که میخواید نگاش کن لامصب خب
اداویچ با بستنی خیلی خوشمزه شد ظالم. الان مدیران محترم هم دارن نشسته. بریم به کاکاوی خانمان پسند. خیلی این خوشمزه ولی ما خوردم اول نگاش کن پر از نارگیل مارگیره نمیدونم چی داره. اوهو خب بریم این دستبوسه. این دستبوسه هر ما خوردیم خیلی خوشمزه بود. نگاه یکیشو کامل خوردم اول. شکرکند نگیرم به خدا. خب بریم تست چش میکنیم خب اوه ملات همه چیز داره نگاه کن. پستا مستا ظالم. خب بریم به کرم کارامل. نگاش کن نگاش کن. من قبلا خوردم طعم بیشترش تخم مرغه زرده ها. میگه اینجوری یکم چای پانی میزنیم بهش. نگاش کن مثل ترامیسو میمونم. دوستان خیلی شکم پر شد. وشن خداحافظ.